با درود به شما دوستان عزیز. امروز سه تا گیمبال پرکاربرد رو ما هم بررسی میکنیم و من هدفم اینه که در این ویدیو بگم بهترین گیمبال برای دارندگان آیفون هایی که از NFC پشتیبانی میکنن کدوم گیمبال هست. ابتدا گیمبال اینستا 360 پرو 2 مهم i7 و گیمبال برند DJI اتمو موبیل 6 و 7 رو که یک بررسی کوتاهی انجام میدیم و من هدفم نیست که اینجا کاملا اینا رو بررسی کنم. فقط میخوام بگم که چرا گیمبالی رو که من معرفی میکنم بهترین گیمبال برای آیفون. گیمبال اینستا 360 هستش که یک جعبه گشایی سریع میکنیم و ببینیم محتویات داخل جعبه‌اش هستش. همینطوری که میبینید کاتالوگاش هست و یک کیسه یکی برای حمل و نقل و خود گیمبال که فوق‌العاده گیمبال خوش دست و سبکی هست. حالا ما این کلیپ گیره ای رو جدا میکنیم ازش، هولدر یا گیره مغناطیسی بهش چسبونیم. اگه بخواید 25 یورو از آمازون جداگانه سفارش بدید، در جعبهش نیست و این هم به این شکل بسته میشه. قبل از اینکه ما بخوایم این گیمبال رو استفاده کنیم، ابتدا قسمت بالای گیمبال یک کیت NFC هستش که ما از طریق آیفون میتونیم این رو اسکن کنیم. کیت NFC آیفون در قسمت پشت آیفون تقریبا کنار دوربین ها قرار داره که ما اون رو قرار میدیم بالای گیمبال و اینجا یه مدت زمانی ثبت میکنیم تا اون داده و اطلاعاتی که در گیمبال هستش به آیفون ما به iOS شناسونده بشه و وقتی که کامل شد این مرحله، از این بعد دیگه هر موقع ما گیمبال رو از طریق بلوتوث به آیفونمون کانکت بکنیم دیگه تمام قابلیت های گیمبال رو در iOS داریم و شناسانده شده. یک بار این کار رو انجام میدیم و در اون موقع ما تو اپ دوربین آیفون یا تمام اپلیکیشن هایی که برای عکاسی و فیلم برداری هستن، بعد این گیمبال میتونید در همه اونها استفاده کنیم بدون که محدودیتی داشته باشین و همه قابلیت هایی رو که این گیمبال داره به آیفون شناسانده شده. به خاطر همین هست که گیمبال اینستا 360 پرو 2 بهترین گیمبال برای دارندگان گوشی آیفون هست. الان به عنوان مثال ببینید که راحت من از طریق گیمبال دارم عکس میگیرم، فیلم برداری میکنم، باش زوم میکنم. چرخش تیل یا چرخش افقی 360 درجه هست که بدون توقف انجام میشه و یکی از قابلیت‌های خوب این گیمبال هستش که میتونه چرخش 360 درجه افقی و عمودی بدون توقف رو داشته باشه. خیلی نرم هم این کار رو انجام میده و حالا اگه ما نگاه کنیم ببینیم که چرخش به صورت عمودی رو میتونیم با نگه داشتن چرخه‌ای که زوم رو انجام میده این چرخش رو داشته باشه که در هر دو محور 360 درجه گرده. سلفی استیکش هست که میتونیم باز کنیم و همون چرخش رو در حالت سلفی استیک هم داشته باشیم برای عکاسی پانوراما یا فیلم برداری 360 درجه که به راحتی بدونی که مشکلی داشته باشیم کار رو انجام بده. حالا من اینجا یک گلکسی S25 اولترا که تقریبا جدیدترین گوشی سامسونگ هست رو دارم و میخوام که اسکن کنم از طریق NFC گیمبال رو. حالا گوشی رو نگه میدارم روی قسمت بالایی گیمبال، میبینین که هیچ اسکنی نکرد و هیچ قابلیت از طریق NFC فعال نیست. در اپ کامرای S25 اولترا هستیم و میبینید که داخل اپ از طریق گیمبال من نمیتونم زوم کنم. زوم مثلا کار نمیکنه. تصویر مقابلی که تو آیفون راحت این کار رو میشه انجام. تیف ترکینگ رو میبینید که دنبال کردن سوژه رو در دوتا گوشی دیدید که دوتا در آیفون راحت عمل میکنه و در گلکسی کار انجام نمیشه. حالا این هم گیمبال اتمو موبیل 6 از برند DJI هست. یه گیمبال سبک و خوش دستی هست ولی این گیمبال هم مدل 6 و 7 از اپل داکیت پشتیبانی نمیکنه. باید برای استفاده از همه قابلیت های گیمبال اپ خود گیمبال رو استفاده کنید و وقتی شما اپ یه گیمبال رو استفاده میکنید، اگه یه اپ حرفه‌ای مثل فیلمیک پرو رو داشته باشین یا بلک ماجیک رو که بخواید کنترل کاملی رو فیلم برداری داشته باشین یا کنترل کامل رو عکاسی از نظر نور قابلیت های دیگه، از اون اپ وقتی استفاده کنید نمیتونید در اون اپ همه قابلیت هایی رو که گیمبال داره رو استفاده کنید. به عنوان مثال الان در بلک ماجیک کامرا هستم
و می‌بینید که قابلیت زوم از طریق این گیمبال انجام نمیشه، ترکینگ مود انجام نمیشه، گرفتن عکس رو نمیتونیم انجام بدیم، شروع کردن فیلم برداری رو نمیتونیم انجام بدیم. اینستا 360 پرو 2 اپ بلک ماجیک راحت داریم زوم میکنیم و از هر قابلیتی که گیمبال داشته باشه به طور کامل استفاده میکنیم. یکی مواردی هم که باید حتما گفته بشه اینه که هر گیمبالی رو که شما میخرید سعی کنید میکروفون‌های خارجی خود همون گیمبال رو تهیه کنین. اینطوری خیلی راحت‌تر میتونید ازش استفاده کنید، مخصوصا در حالت فیلم برداری و عکاسی در حال حرکت. الان من یه دونه میکروفون رود کوتو رو وصل کردم بهش و اون سیمایی که داره راحت داره اذیت میکنه، در دست پا هستش و جایی هم نمیتونیم گیرنده میکروفون رو روی گیمبال نصب بکنیم و این خودش مشکلات بزرگی رو ایجاد میکنه و صرفا اینکه یک میکروفون رود میکروفون خوبیه نیدیم میکروفون رو بخریم. الان مثلا به عنوان مثال اینستا 360 میکروفون ست خودش هست، یه گیرنده کوچیکی داره و فرستندش هم خیلی عالی، میتونید تهیه کنید و میکروفون ست خودش استفاده. یه موقعی هست که ما میخوایم از تجهیزات جانبی مثل لنزها، فیلترها و اسمارت فون هامون استفاده کنیم و اون موقع است که ما به گیمبالی احتیاج داریم که بتونه ظرفیت بار بیشتری رو تحمل بکنه، چون گیمبالایی مثل اینستا 360 و برند DJI تا 300 گرم وزن رو در مجموع بیشتر نمیتونن تحمل بکنن. و همونطوری که میدونین گوشی مثل آیفون 16 پرو مکس حدوداً به تنهایی 220 گرم وزن داره و حالا کیسی که بتونه لنزهای مخصوص عکاسی و فیلم برداری بهش پیش بشه خب وزن بیشتری داره. خود این لنزها هم یه وزن خاصی رو دارن. به عنوان مثال الان این لنز از برند سنمارک که یه برند تقریبا معروفی است در تولید لنز برای اسمارت فون ها، همین لنز حدوداً 120 گرم وزنش هست. خاطر همین ما در این موقع به گیمبالی احتیاج داریم که بتونه حداقل 500 تا 600 گرم وزن رو تحمل بکنه. یکی از گیمبالایی که در این رنج طرفداران زیادی رو این روزا پیدا کرده گیمبالی از برند هوم ISD M7 هست. این گیمبال رو بررسی میکنیم و یه جعبه گشایی سریع انجام میدیم ببینیم چه چیزی در جعبهش هست که این هم به صورت خیلی کوتاه من انجام میدم. میبینید که فوق العاده جعبه شیک و زیبایی زده. در به جعبه باز میکنیم و داخل جعبه یک کیس بسیار محکمی هست که برای حمل و نقل بسیار عالی است و معمولا گیمبالای دیگه یه چنین کیسی رو نداره. این جعبه رو باز میکنیم ببینیم درش چه چیزایی هست و میبینیم که داخلش 2 تا کابل USB هستش که برای شارژ کردن و شارژ ریورس گیمبال از گوشی هست و سپایه‌ای که استیبل باشه و بتونه گیمبال رو با وزن لوازم جانبیش نگه داره. حالا ما جعبه رو میذاریم کنار و میبینیم که روی گیمبال یه نمایشگر 1.4 اینچی هستش که با نگه داشتن این کلید که در کنارش هستش روشن میشه و صفحه نمایشگر فوق العاده با کیفیتی داره که فینگر تاچ هم هست. پایه رو بهش پیچ میکنیم برای مواقعی که بخوایم گیمبال رو ثابت نگه داریم، یا روی این پیچ میکنیم یا رو سپایه دوربین. و خب اینجا اسمارت فون رو روش قرار میدیم و سعی میکنیم اگر لنزی روش میبندیم این رو خوب حتی محور های مختلفش رو چک کنیم و بالانسش کنیم. الان بالانس هستش، میخوایم چک بکنیم ببینیم درست بستیم. میایم تو منو و نگاه میکنیم میبینیم که اینجا 3 محوری رو که این گیمبال داره، این محورها همه باید خط سبز وسطشون باشه. اگه یه طرف نامتعادل باشه قرمز نشون میده. به عنوان مثال من الان قسمت بالا رو یک کمی فشار میدم، ببینید محوری که اینجا هستش خطش قرمز شد، نشون میده که اینجا فشار اضافه تری هست و بالانس نیست. و اگر اینا هست تا خط سبز نبودن در 3 محور ما باید دوباره باز کنیم و بالانس رو دقیقاً رعایت بکنیم که به موتورهای که روی گیمبال هست فشار نیاد. خوشبختانه این گیمبال خوبیش این هستش که AI تراکر هوشمندش داخل جعبهش هستش و قابلیت را این رو داره که تمام سوژه‌های متحرک اتومبیل، حیوانات، اشیاء متحرک رو میتونه تعقیب بکنه و روش یه فید نوری هستش که نورای مختلفی رو هم میده، نورای RGB با رنگ‌های مختلف که میتونیم شدت نور رو کم و زیاد بکنیم، چه از طریق چرخه‌ای که
در حالت معمولی به عنوان زوم استفاده میشه که از طریق نمایشگرش جدا میشه و این نمایشگر قابلیتی که داره به خاطر جدا شدنش میتونه به عنوان ریموت کنترل استفاده بشه. از راه دور هم میتونیم اونو کنترل بکنیم و از طریق AI تراکر و جسترهای اشاره‌ای هم ما میتونیم فرمانهای متعددی رو بدیم برای شروع فیلم برداری، برای استاپ کردن فیلم برداری، موارد دیگه ای که هست و هر چیزی رو که تو فید اون نمایشگر 1.4 اینچی میبینیم همونی که تو فید نمایشگر گوشی ما هم هست که میتونیم خیلی راحت کنترل بکنیم اون تصویر و نسبت تصویر. الان این لنز آنامورفیک رو من پیچ میکنم که پیت مخصوصی هست برای آیفون و لنز آنامورفیک لنزی هستش که ما میتونیم باش فیلم برداری سینماتیک ویو که خیلی ویوی عریضی داره و واید هست و من با لنز آنامورفیک باغ گل معروف هلند کوکنهوف رو یه ویدیو ازش تهیه کردم که اگر علاقه‌مند بودید میتونید در کانال من این ویدیو رو ببینید که ببینید لنزها و لوازم جانبی چه قابلیت‌هایی میتونن به آیفون ما بدن. و همونطوری که گفتم بهترین گیمبال برای آیفون گیمبالی هستش که بتونه از اپل داک کیت پشتیبانی کنه. اپل داک کیت یک قابلیتی هستش که ما از طریق اون میتونیم طریق NFC باهاش ست کنیم. تمام قابلیت‌های گیمبال به iOS و آیفون شناسانده میشه و از اون به بعد ما وقتی که از طریق بلوتوث به گیمبال کانکت شده باشیم، هر اپی که باشیم مخصوص فیلم برداری، عکاسی، تمام قابلیت‌های گیمبالمون در اون فعال هست و هیچ لزومی نداره که از اپ اون گیمبال استفاده بکنیم. تا این لحظه که من این فیلم رو دارم آماده میکنم تنها گیمبالی که از اپل داک کیت پشتیبانی میکنه این Insta360 پرو هست. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه و تونسته باشه تا حدی کمک کنه که گیمبالی که برای آیفون انتخاب میکنید که گیمبالی باشه که بتونید راحت باهاش کار کنین. اگر از این سری ویدیوها خوشتون میاد و دوست دارین میتونید کانال ما رو سابسکرایب کنید.